دم عید و بچه‌ها و منتظر ترک‌های خفن، خبرهای خفن باشیم. امروز بچه‌ها شاپور و فدایی روبیت مهدیار ملتفت یه ترک داد به نام کمین. به شدت مشاهدم چطوریاست، اونطوری که مطمئنم اگه دیس بود تا الان منو پاره کرده بودین توی کامنت ها، توی دایرکت ها اینا، بس میدونم دیس نیست. ولی خیلی جالبه بچه، اگه دقت کنی از زمانی که هیچ کس جدا شده از ملتفت، هم ملتفت خیلی پرکارتر شده، هم نقش شاپور به نظرم پررنگتر شده و هم اون طرف خود هیچکس پرکارتر شده. یعنی درسته که یه جدایی ناخوشایند داشتن، ولی بعضی وقتا جدایی انگار واسه کریر جفتشون بهتر بوده. بریم آقا، بریم ببینیم که ترک کمین چطوریاست. یه کاور فوق العاده باحالم داره، یه جورایی مثل بازی فکری میمونه که مثلا سربازا مهرهاشن، از یه طرف هم کلا مثل بتل فیلد میمونه، مثل جبهه مونه که این وسط همه دارن با هم میجنگن ولی یه سری افراد دورش هستن که دارن نظاره‌گر قضیه‌ان، یا مثلا میبینیم که چند نفر دارن مثلا بچه‌ها دارن بازی میکنن. یه پارادوکس باحالیه. اصلا نمیدونم، شاید هم اینا ماشین جنگی باشه، نمیدونم. بریم ببینیم که چطوریاست آقا. ترک کمین، شاپور با فدایی روبیت مهدیار. برو بریم. بچه‌هامون توی کمین زیادن. اصلا اون تیک اولش چه ربطی به بعدش داشت؟ بیت ببین اصلا داره یه شبکه دیگه است، یانگوم داره پخش میکنه. بچه‌هامون توی کمین زیادن، دور همن پلیسو میزنیم زمین. بیتش چه بیت باحالیه، مثل چیزه، مثل بازی جنگ‌های صلیبی و قدیمی و یادشونه. بچه‌هامون توی کمین زیادن، دور همن پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن. بچه‌هامون توی کمین زیادن، دور همن پلیسو میزنیم زمین، میدوزیم براشون کفن. ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی، کمونده که پسی خورش کنیم کلان و برو جیگر دندون بزا کمی دوون بیار همین رو. من قبلا راجع به شاپور گفته بودم بعضی مصرعاش اینقدر طولانیه اصلا آدم گم میکنه چی داره میگه، ولی اینم دوباره ترک سیاسیه دیگه. میگه شاید فکر کنین شما زیادی ما کمین، در صورتی که برعکسشه. یعنی ما فعلا الان تو کمینیم. درسته که این جامعه مثل پارسال همه مثلا تو خیابونا نیستن خوابیده اعتراضات و اینا، ولی تو کمینی منتظریم واسه یه تایم خوب که بزنین ریشتون رو بکنین. خورش کنیم کلان و برو جیگر دندون کسی. ما زیادیم شما کمین، کمک نمیخوایم از کسی. این ما زیادیم شما کمین، کمینش شناستام داره و کمین کرده که پسی خورش کنیم کلان و برو جیگر دندون مزا کمی دوون بیار همین رو دوری منگال لوپ شاپور 140 میگازه با یه کوپ رو به جلو پشت سرم پر پوک که کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوب که مثل که مغز ندارن تو جو. آجی چه پانچی زد، میگه دشمن گو خورش ملس انگار خوکه، چون شنیدی که میگن خوک گوه خودشو میخوره. پر پوک که کیفم کوب که دشمن گو خورش ملسه انگا خوب که مثل که مغز ندارن تو جمجمه پشت چشا پوکه که میگن همه چی داری پس چه مرگته رو رپ حساب میکنه. مهدی و چی کار داری میکنه؟ پشت چشا پوکه نامنظم. میگن همه چی داری پس چه مرگته رو رپ حساب میکردیم بود کلامون پس معرکه. من بیتامو میکشم چه برسه به شما، نوک خودکارو میذارم رو قلب سرد شعر. باید بود دو بدخامون بنی جای دستش، یه رو نمیفهمن کشتنش یا بیماری رفته. دیدی نیستیم فکر کردی همه چی تمومه، بشین ملتفت تکمیل همه چی تمومه. ببین جنس پاساژ این شعاره ملتفتی که میدن خیلی باله و بعد همشون کامنت میشه. ملتفت تکمیل همه چی تمومه. ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ، زنگ خورم بیشتره یه آژانس. دست تو بندا بهم نگو داداش، چاقال خلافکاراش به من میگم بابا. این صدا خنده چی میگه؟ دوباره بیتو ببین داره چیکار میکنه مهدیار. آجی زنین آقا یکی از خفن ترین ترک‌های ملتفت که دیس نیست به نظرم توی چند ماه گذشته. زنگ خوله همه چی تمومه. ببین جنس دارم بیشتره یه پاساژ، زنگ خورم بیشتره یه آژانس. دست تو بندا بهم نگو داداش، چاقال خلافکاراش به من میگم بابا. بچه‌هامون توی کمین
زیادن دور همن پلیس رو میزنیم زمین چه بیتی زده مهدیار آجی. بچه همون توی کمی زیادن دور همن پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن فدایی بیا تو با کار. نفسم قاطی میشه مه صبح روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ به نبودنم خوش روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ. من نمیدونم چرا یاد ترک جنگل تاریک افتادم که حسینم توش بود. کلا فدایی و حسین همیشه تو ذهن من هستن. میدوزیم بر سیاهی جنگل آفرین. با نفسم قاطی میشه مه صبح روشن سیاهی جنگل توی چش گرگ به نبودنم خوش نکن دل تو منتظرم تنها باشی تا بگیرم خیر تو قفله به رو در همه کلبه ها دنبالتم مثل رو سنگ محفل اصلا به قافیه نیاز نداشتین روه تنها باشی تا بگیرم خیر تو تو قفله به رو در همه کلبه ها ها دنبالتم مثل رو سنگ محفلمون میشی نقره داغ آتیشمون روشنه تو دل کو بیتابمون نازل میشه مثل آیه ها واسمون راهو وا میکنن قاتلا تا به جنبی دور تو تاریکی میگیره دونه دونه زیاد میشه سایه ها اگه خیز بردارم میذاری پا به میگه دونه دونه زیاد میشه سایه ها، یعنی ما تو کمینیم ما رو نمیبینیم ولی سایه هامون داره زیاد میشه. از سایه هم یعنی نشونه هر نفر دیگه، هر نفری خب یه سایه داره. میگه آروم آروم درسته ما نیستیم تو تصویر ولی داریم زیاد میشیم. قرار زیاد میشه سایه ها اگه خیز بردارم میذاری پا به فرار پیدات میکنم من تو بری تو قاره هرا یادت نره آدم وحشی ترین حیوان جنگل کاسه سرتونو میکنم جام شراب گاو درسته میچرخه رو آتیش قافیه ها مثل سیخ فولادی شکارچی ماهر همیشه ساکته دریا قبیره قبل سونامی اوه من سونامی فدایی رو فقط میخوام. میگه چی کم زنی آقا؟ ماهر همیشه ساکته میگه شکارچی ماهر همیشه ساکته، چون اگه یکم صدا کنه یکم حرف بزنه اون چیزی که دارن شکار میکنه حالا آهو باشه هرچی باشه سرشو برمیگردونه و فرار میکنه. میگه ساکت شلیک میکنه میکشه. از اون طرف میگه چی؟ میگه سونامی قبل از اینکه سونامی بیاد دریا میره عقب یه دفعه میاد سونامیه نابود میکنه. حالا این میتونه هم از لحاظ دیس باشه که فکر کنم هم دیسه، یعنی آروم آروم داره این چشمهشون خروشان میشه ملتفت. گفتم فدایی مگه میشه جواب نده. میم داستان خیلی قراره که جالب تر از اینا بشه. به نظرم خوب بود یه بریکی گرفتیم، الان آروم آروم دوباره وارد داستان میشیم و میگم این چیزی که میگه تو کمینی ما قرار سونامی بیاد هم میتونه از بعد سیاسی باشه که مثلا مردم بریزن تو خیابونا آخوندا برن، یا همین که میتونه بعد رپیش باشه که ما ساکت بودیم یه دفعه میخوایم بیایم جواب بدیم. فولادی شکارچی ماهر همیشه ساکته دریا قبیره قبل سونامی بچه هامون توی کمی زیادن داره همه پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن بچه هامون این خنده ای که هست خیلی باحاله. توی کمی زیادن داره همه پلیس رو میزنیم زمین میدوزیم براشون کفن. بعد تمام چه ترکی بود آجی، واقعا یکی از خفن ترین ترک های غیر دیس ملتفت بود که من تا حالا شنیدم، هم از لحاظ وایبی و مخصوصا از لحاظ بیت. چیکار داره میکنه مهدیار؟ من که خیلی حال کردم. بچه‌ها شما حتما نظراتتون تو کامنت سکشن بنویسید. حرف دیگه ندارم تا ویدیوهای بعدی. زندگی آزادی.